یعنی می نفره سر ریش تمسخر میکنن. وای ریشو فاشا بینو او افتا بینو او باشه الوسو قدی او ریشو ریش پیشگی نمیفهمه دل ما به حضور میکنه همین مردک. وای بینی وای ریشو فاشا بینی وای احوالا بینی اینا که دیگه اون بینا میخندنی اینا بینی هر شدم همی اومدم نمیکرده دا خوش مردکی باشه که یک ریش پشک را بگیره خی چکم تر یوش بتو و میگی بریش پشت تولد چیدگی جانومه های جانومه در این زنه ما جانومه من ریش ها را گرفتن یک کچکل یاشیدم 10 سال یاشیدم زنک در حقیقت مردک در حقیقت یوش میتوی مردک نمیشه که هر بیگه پیش ایخو ریشت تروشی که 10 سال 20 سال دیگه در نظرم یوش توی یعنی می نفره اصلا جهل است متوجه هستین؟ ضعف ایمان است. سر ریش تمسخر میکنن، سر لنگی تمسخر میکنن، سر حجاب تمسخر میکنن. بدون شکی کافر میشن، بدون شکی مرتد میشن، بدون شکی میشن. چرا؟ یا خب شعائر اسلام است و من یعظم شعائر الله فانها من تقوى القلوب. تو باید ریش تکل میکنی خودت میفهمی گناهیت، اما سر ریش مسخرگی نکن، ریشخند نزن. یکی عیب ریشکلی همی هست. علما میگن که همی ریشکلی که آدم به گناه میکشونه، میگه چرا که دوامدار که ریشکل بودی باز ریشدار بعدت میاد. حتی تو ریشدار باز از اون میترسه. نیست؟ یعنی او از چهره پیغمبر صلی الله علیه و سلم چی میکنه؟ میترسه. زی خاطر ریشکلی خودش اگرچه خود ریشکلی خود گناه های زیاد داره، تشبه با کفار است، تشبه با زنها هست، هر دفعه که ریش خود کل میکنه هر دفعه لعنت الله سر از اون نازل میشه. یعنی خب باید آدم بفهمه هر مردی که خود با زنها مشابه میکنه لعنت سرش، و هر دفعه که ریش خود کل میکنه سرش یک لعنت الله. و لعنت چی است؟ طرد از رحمت الله. خب این خوب خودش میفهمه، لعنتش میفهمه، اما گناهگار میشه. اما اگر باز ریشخند میزنه، تمسخر میکنه، بد میبینه، بازی چی هست؟ این باز حتی گپش ارتداد میکشه.